سال واژه دشمن در سخنرانی آقای خامنه ای حذف شد. چطور؟ بهتون میگیم. یکی از نمایندگان سابق مجلس هم خواسته اختلافات خانوادگی حل بشه. فکر میکنید که شدنیه؟ اما در گیر و دار بگیر و ببندهای شب عید شایع شد ساسی مانکن خواننده هم دستگیر شده. چراشو اونم بهتون میگیم. سال 89 رو هر کی یه جور نامگذاری کرده و آقای احمدی نژاد هم. و چرا و چطور آیت الله خامنه ای برای دید و بازدید عید بازدید از کارخانه خودروسازی رو انتخاب کرده؟ همه و همه و همه در برنامه امشب زن امروز و با آقای نبوی. و سلام با آقای نبوی. سلام به نگار محمدی عزیز از طرف خودم و سعید و فرنگیز. به شما و فرنگیز که الان تو استودیو پهلوی شما نشسته سال نو رو برای 60مین بار بهتون تبریک میگم و تا آخرین برنامه امسال هم این کار رو ادامه خواهم داد. این نکته ای رو که اشاره کردید که آقای خامنه ای اولین سخنرانی امسال رو بدون اینکه از واژه دشمن استفاده بکنه، نکته خیلی مهمی است که در طول هفته گذشته من تقریبا یه مقدار حالت ناجوری پیدا کردم. نمیدونم شما توضیح بیشتری دارید یا اینکه همین موضوع رو بیایم بشینیم بازش بکنیم. واقعا موضوع خیلی مهمی. آره حالا همین چرا مهمه؟ چرا حالا اینکه چون این واژه رو استفاده نکردن اینقدر مهم شده؟ بعدش هم اینکه اینم اگه بگی که آقای نبوی میشه این حذف رو به طور کلی مثبت ارزیابی کرد؟ اصولا به نظر من ما باید هر چیزی رو که میخوایم مثبت ارزیابی بکنیم بذاریم یه دو هفته بگذره، بعدن وقت مثبت ارزیابی بکنیم. چون خیلی ها اصولا کارشناسان مسائل ایران ارزیابیشون این نیست که این حذفی که صورت گرفته حذف مثبتی بوده، چون اصلا ممکنه که خیلی هاشون معتقدن اصلا حذفی صورت نگرفته. یک اتفاق خیلی مهمی افتاده بعد از اینکه ایشون آقای خامنه ای سخنرانی رو کردن و کلمه دشمن رو تو سخنرانیشون به کار نبردن، اتفاقات مهمی افتاده. بسیار از کارشناسان مسائل ایران مثل آقای حامد الگار که در دانشگاه جورج تاون یا یه دانشگاه دیگه ایشون درس میدن بعد از شنیدن این سخنرانی سکته کرد، رفت تو ICU یا CCU یا BMW نمیدونم یکی از اینا. و فرد هالیدی حالش خراب شد، لیز خورد، افتاد زمین بعد از اینکه سخنرانی رو گوش داد، الان سرش خورده به دیوار و تو حالت خیلی بدی هست. روژه گارودی الان یه هفته است نمیتونه حرف بزنه، نمیدونم مرده بوده قبلا یا نه. و خالد مشعل هم الان داره هی تیک میزنه و داره همینجوری دستاش میلرزه و خیلی حالش خرابه. این البته گفته میشه که تغییر حالتی که حالا یکی از روانشناسان که کارشناس مام هست که در مورد مسائل روانشناسی به خصوص رهبر انقلاب رهبر حکومت خیلی نظر داره، گفته که این به خاطر دعای به اصطلاح تحویل سال بوده که اون قسمتش که میگه یا محول الحول و الاحوال ظاهرن دعای آقای خامنه‌ای مستجاب شده و حالشون تغییر کرده از هالوس که در حقیقتشون در حالت از هالوس به آلزایمر تغییر حالت دادن، یعنی از هالوسیناسیون که به حالت آلزایمر تغییر حالت دادن که معمولا این اتفاق هر 76 سالی یک بار میفته برای حالتهای روانی. که البته خب بعضی هم گفتن که اصلا کلن تغییر حالت صورت نگرفته و گفتن که احتمالا آیت الله خامنه‌ای فوت کرده و سخنرانی قبلیش رو مونتاژ کردن، این کلمه دشمن رو یادشون رفته توش بذارن. یه دیگه گفتن که این تدوینگره موقع مونتاژ این کلمه دشمن رو یه دفعه‌ای دیلیت کرده و الانم به خاطر همین زندان هست، دارن دنبال این کلمه دشمن میگردن که پیدا کنم به زور بذارن سر جاش. و دلایل دیگه هم گفته شده که ظاهرا یک روانپزشکی با آقا گفته که از استعمال بیش از حد کلمه دشمن خودداری کنند و یا قبل از استعمال اینو به شدت تکون بدن، که ایشون هم تکون داده افتاده بیرون که حالا هرچی میگردن پیداش نمیکنن. من فکر میکنم دلیل خاص دیگری وجود نداره. حالا شما از اختلالات روحی و روانی گفتین آقا
آقای نبوی. حالا یه ذره میتونیم راجع به اختلافات خانوادگی صحبت بکنیم که خیلی هم اتفاقا بحثش بعد از انتخابات ریاست جمهوری داغ شد که خیلی از سیاستمدارا گفتن که باید اختلافات رو کنار گذاشت، دست دوستی به هم دراز کرد، که خب شما خودتون هم میدونید که هیچوقت این قضیه اتفاق نیفتاد. حالا فکر میکنی آیا یکی از علتهایی که این اختلافات خانوادگی حل نشده اون چیزیه که اون مطلبی که عماد افروغ نماینده سابق مجلس گفته که من ازش نقل میکنم که ما هنوز یاد نگرفتیم دعوای درون خانوادگی رو سامان دهیم؟ حالا چرا اصلا باید سامان بدیم؟ حالا اصلا اگه اختلاف خانوادگی وجود داره بچه‌م چرا باید سامان بدیم؟ بعد این اختلاف خانوادگی بین کی صورت گرفته؟ اصولا اختلاف خانوادگی خب صورت میگیره دیگه، یعنی اصولا در ایران با توجه به اینکه تقریبا همه اعضای خانواده رو یعنی در سال گذشته یه ظاهرا یک عروسی وارد خانواده شد که یعنی در حقیقت 4-5 سال وارد خانواده شده، پارسال یه دفعه صدای این عروسه در اومد که معروفه دیگه، میگن عروس تعریفی صداش یه دفعه در میان، ایشون آقای احمدی نژاد به عنوان عروس تعریفی آقا یه دفعه صداش مطرح شد در ابعاد وسیع که البته گفتن نظر داده، ولی خب حالا معلوم نظر داده یا چه چیز دیگری داده، که این بعدش یه دی گفتن که این خب به هر حال نباید این عروس اینجوری میکرد و دعوای بین خانواده شروع شد که تو این دعوا تا حالا 3-4 تا کودتا انجام گرفته، 10 نفر دستگیر شدن، پسر خاله و دختر خاله از هم دیگه خلاصه انداختن، پسر خاله و دختر خاله رو زندان و خب کلی اتفاقات صورت گرفته. در مورد بچه که به دنیا اومده یه عده معتقدن که بچه‌ای که به دنیا اومده چون اگه حلال‌زاده باشه باید بره به سرهنگ فیروزآبادی یا تیمسار فیروزآبادی یا سردار فیروزآبادی و قیافه بچه خیلی شبیه سردار نیست، به همین دلیل گفته میشه که ممکنه که روابط مشکوکی بین به اصطلاح خانم صاحبخونه با همسایه شمالی وجود داشته باشه که حالا گفتن که تو جریان، حالا من نمیدونم یا اون شب کودتا شده بود یا اتفاق دیگری، ولی در هر حال این مسئله خانوادگی از یه جایی شروع شده. البته خیلی ها معتقدن که یعنی ضرور مسئله قدیمی میگه زن و شوهر دعوا بکنن، احمقا باور کنن، که البته خب این زن و شوهر معلوم نیست که ما فرض رو بر این بگذاریم که خانمه لباس سبز پوشیده یا آقاه لباس سیاه پوشیده، یا اینکه اصلا این قضیه سبز و سیاه و اینا اصلا این وسط ها نیست، اصلا اون زن و شوهر یه دیگه ای هستن و این در حقیقت زن و شوهری نبودن، بابا آدم که به زن خودش تجاوز این. در حال این مسئله رو میذاریم کنار. البته گفته شده که اختلافات خانوادگی رو باید به یه نحوی ازش صرف نظر کرد، یعنی اگر که علی آقا یه ذره قدش در یا اگر که آقای سردار فیروزآبادی یه ذره پهنه، درازی شاه خانم به پهنای ما خانم، اینا رو همه رو باید صرف نظر کنیم و همسایه ها همگی با هم یاری کنن تا آقا شوهرداریشو بکنه یا در حقیقت عروسی که تازه اومده و خب بالاخره همون روز اول هم یه کارایی کرده، سر و صدایی کرده، به هر حال عروس تعریفی هم اینجوری در میاد. ولی خب از طرف دیگه بر اساس گفته آقای عماد افروغ نماینده سابق، نماینده میانه روی سابق مجلس و یک از صاحب نظران سیاسی کشور، ما باید دعوای درون خانوادگی رو بتونیم سامان بدیم، بچه رو کتک نزنیم، بابای بچه رو کتک نزنیم، وقتی بچه یا بابای بچه یه صدایی داد اینا رو خب نباید، حتی اگه قرار شد اونا رو کتک هم بزنین لاغر خواهرش رو از زندون ول بکنیم. و خب البته مواردی وجود داره در این شکلی و ساماندهی دعوای خانوادگی.